اینو میدونستید که وقتی یه خلبان ایرانی تصمیم میگیره که یه کاری رو انجام بده دیگه هیچ چیز جلودارش نیست. یه جوری میزنه به دل خطر که اصلا انگار قرار نیست اتفاقی بیفته و قراره که اون مأموریت 100% انجام بشه. و از همه جالبتر میدونید چیه؟ اون کمک خلبانیه که پشت سرش مثل شیر وایساده و هر تصمیمی که بگیره اون رو حمایتش میکنه. ولی این رو بدونید، این تصمیم گیری های لحظه‌ای که این دلاور مردا و این عقابا انجام میدادن همیشه با خوشی تموم نمی شده. خیلی موقع ها با چالش های روبرو شدن که باید با لحظه مرگ مبارزه می کردن. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. یک روایت نفسگیر دیگر رو براتون آماده کردم. تا پایان ویدیو همراه من بمونید. طبق معمول همیشه این روایت نفسگیر رو از زبان خود این قهرمان وطن برای شما بیان میکنم تا بتونید لحظه به لحظه اون اتفاقایی که توی اون عملیات افتاده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. حدود 1 هفته از شروع جنگ گذشته بود. اون روز مثل خیلی از روزهای بعدش با صدای آژیر و هیاهوی هواپیماها از خواب پا شدم. صبح زود بود، راه افتادم سمت پست فرماندهی پایگاه. توی اون روزها نیروی هوایی واقعا بار سنگینی روی دوشش داشت. میدونی چرا؟ چون باید جلوی تهاجم گسترده عراقی ها رو میگرفت. ما باید میزدیم به عمق خاک عراق، قلب مراکز حیاتیشون رو هدف میگرفتیم و برمیگشتیم. رسیدم به تابلوی پرواز. صبح زود 7 مهر 1359 بود. یه نگاه انداختم و دیدم اسمم ثبت شده. من و دوستم به عنوان پرواز و هواپیمای دوم یک مأموریت انتخاب شدیم. کابین عقبم صدفاً محمد فراهانی بود. بچه‌ها بهش میگفتن دایی. ما شماره 2 دسته پروازی بودیم. مأموریت زدن یک مرکز توپخانه سنگین عقب مواضع دشمن، دقیقاً همون جایی که داشت پشت خط نیروهاش رو پشتیبانی میکرد. قبل از پرواز لیدر با خلبان کابین عقب اومدن، با هم یه صبونه مختصر خوردیم. بعد هم مستقیم رفتیم اتاق بریفینگ، جایی که طرح پرواز رو میچیدیم. اونجا لیدر کامل برامون توضیح داد چجوری وارد بشیم، از کجا حمله بکنیم و چطوری بمب‌ها رو بندازیم. نقشه ها رو برداشتیم، نشستیم پای بررسی. چون وقتی که میریم مأموریت باید همه چی رو دقیق بدونیم. مختصات هدف، نشونه‌های روی زمین، زاویه ورود و نحوه حمله، حتی اینکه چطوری بمب‌ها رو بندازی که دقیق بخوره وسط نقطه مورد نظر. همه چیز رو 2 بار مرور کردیم. تجهیزات پروازی رو گرفتیم. آروم آروم رفتیم سمت پرنده ها و شلتر. اجازه پرواز صادر شد. رفتیم روی باند برای تاکسی کردن و یکی یکی از روی باند بلند شدیم. هوا آفتابی بود ولی یه چیزی داشت اذیت میکرد. غبار محلی. پرواز در ارتفاع پایین توی همچین شرایطی مثل راه رفتن با چشم بسته وسط میدون مینه. اما باید میرفتیم. ما واسه همین روزا آموزش دیده بودیم. نزدیک هدف که شدیم آماده بمباران شدیم. اونجا بود که درست زیر پامون همون مرکز توپخانه‌ای که قرار بود نابودش کنیم رو دیدم. اما یهو هواپیمای شماره 1 یک گردش تند زد به راست. منم تو جای خودم سمت راست و یکم عقب‌تر با آرایش تاکتیکی داشتم پرواز میکردم. نوبت من بود که با یک گردش دقیق بیام سمت چپ، ولی همونجا فهمیدم که شماره 1 نمیتونه به موقع بمباشو بریزه. موقعیت براش مناسب نبود. دوباره رفت بالا که برگرده واسه یه حمله دیگه. من مجبور شدم بکشم سمت چپ که بهش نخورم. اما من اون لحظه بهترین فاصله رو با هدف داشتم. فریاد زدم توی بیسیم میرم واسه زدن هدف.
چشم از نشونگیر بر نمی داشتم. انگار همه وجودم رفته بود توی اون خط باریک سبز رنگی که داشت میچرخید و میومد روی نقطه. لحظه‌ای که رسید بمب‌ها رو توی 2 مرحله رها کردم و بمب‌ها دونه دونه به مواضع دشمن برخورد کردند. اون پایگاه توپخانه‌ای که استتار شده بود، پر از خودرو، پر از ادوات، با اصابت بمب‌ها انفجاری رخ داد که زمین و آسمون لرزید. یک شعله عظیم از زمین بلند شد، تار و مار شدن. اما درست توی همون لحظات بمبارون یک موشک به سمت ما شلیک شده بود و خورد بهمون. هواپیما پرت شد بالا و شروع کرد به چرخیدن. نوسان شدید حول محور افقی. فوراً فرامین رو گرفتم جلو. تونستم کنترل رو برگردونم، ولی کابین شده بود عین جهنم، پر از دود. چراغ‌های قرمز، نارنجی و زرد همه روشن می‌شدن. هر کدومشون هم یه خطر رو نشون میدادن. حرارت موتورها بالا و پایین میرفت. بنزین داشت کم میشد. هیدرولیک همه از کار افتاده بود. فقط کمکی مونده بود. با صدای بلند دایی رو صدا زدم و گفتم دایی، هواپیما رو دارم و نگران نباش. نگاه به هشدارا نکن، همشون درست نیستن. دور موتورها اون خوبه. بعد از یه لرزش موتورها برگشتن به حالت عادی. بهش گفتم سویچ پرتاب صندلی رو بذار رو حالت 2 کابین، فقط با دستور من بپره. تأکید کردم، گفتم اگرم میخوای بپری قبلش به من بگو که من اطلاع داشته باشم. با همون روحیه همیشگیش دایی گفت چشم قربان، جمال تو عشقه. حسابشو بکنید یه خلبان کابین عقب توی اون شرایط جهنمی چجوری داره پشت خلبان کابین جلو در میاد و اون رو حمایت میکنه و بهش روحیه میده تا بتونه مأموریتش رو درست انجام بده. کم کم داشتیم به مرز خودی نزدیک می شدیم، ولی هنوز خبری از هواپیمای شماره 1 نبود. هر چی که صداش کردم جواب نمیداد. دلنگران بودم، شاید اونا رو زده بودن. توی همین مسیر برگشت بود که چشمم خورد به 2 تا فانتوم که از زیرمون رد شدن. سریع بیسیم زدم. آقا ما موشک خوردیم، لطفاً بیاید یه نگاه بندازید ببینید وضع هواپیمامون چجوریه. طرفمون برگشتن. یکیشون سرهنگ گلچین بود، فرمانده پایگاه. اون یکی هم سرهنگ پوربیات بود، استاد پرواز خیلی از بچه‌ها بود. ایشون مختصات رو دادم بهشون. ساعت 8 کمی بالاتر گلچین اومد سمت چپم وایساد و پوربیات هم رفت زیر شکم برای بازرسی. گلچین گفت سرعتتو کم کن، چرخ‌ها رو آزاد کن تا ببینیم. دسته رو زدم، چرخ‌ها پایین اومدن ولی چراغا سبز نشد. گفتم احتمالاً کامل قفل نشده یا اصلاً نیومده پایین. چند باری شدید هواپیما رو بردم بالا و بعد سریع آوردم پایین. با همین حرکت‌ها بالاخره هر 3 تا چراغ سبز شدن. یه نفس راحت کشیدم. پوربیات با همون صدای آرومش گفت احمد بگی خونسرد باش. گفتم مگه چی شده؟ چرخ‌ها که قفل شدن الحمدلله. جواب داد چرخ دماغه و سمت راست درسته، ولی سمت چپ نصف لاستیکش رفته. یه تیکه از رینگم کنده شده. بال سمت چپت هم زخمیه. یه لحظه سکوت شد و بعد جناب سرهنگ گلچین گفت احمد، هر تصمیمی بگیری مشکلی نداره. اگر میخواین اجکت کنید برید منطقه امن که تعیین کردیم. ولی من با اطمینان گفتم که نه جناب سرهنگ، شما برید و فرود بیاین. فقط بگید برای ما باند و بریر رو آماده بکنن. دایی رو صدا زدم و بهش گفتم ببین دایی، وضعمون خوب نیست. میخوای بپریم بیرون یا بمونیم؟ من تصمیممو گرفتم، این هواپیما باید برگرده. هرچی هم ازش بمونه به درد مملکت میخوره. میدونی که به همون قطعه نمیدن، اگرم بدن پول خون پدرشونه. و باز هم دایی با همون صدای همیشگیش جواب داد آقا من مطیع شمام، هر تصمیمی که شما گرفتی. پرسیدم که اگر اشکالی پیش بیاد حلالم میکنی؟ دایی با همون خنده همیشگیش گفت بابا جمال تو عشق، حلال، برو با خیال راحت. و حالا نوبت ما بود. آماده فرود اضطراری شدیم. با دقت همه چیز رو طبق دستورالعمل‌ها انجام دادم. هواپیما رو آروم هدایت کردم به ضلع آخر باند. نفس‌هام حبس شده بود. چرخ سمت چپ نداشتم. به خاطر همین ترمز معنایی نداشت. فقط یه میله فلزی بود که روی زمین کشیده میشد. هواپیما با سرعت میرفت سمت انتهای باند. تابلوهای مسافت باند مثل برق از کنارم رد می شدن و درست لحظه ای که به بریر نزدیک می شدم یه چیز یادم افتاد. هوک پایینه یا نزدمش؟ چیکار کردم بالاخره؟ با وحشت جای دستامو عوض کردم، فریاد زدم یا اول پس و یهو هوک رو کشیدم. توی همون لحظه با کابل بریر قفل شد.
یه صدای شدید، یه شوک به هواپیما متوقف شد. قلبم داشت از تو سینم میزد بیرون و همون لحظه تمام ماشینای آتش نشانی و تمام بچه‌های نجات دورمون حلقه زدن. موتورها رو خاموش کردیم و باور نمی‌کردیم که زنده ایم. آروم پیاده شدیم. با دایی رفتیم سمت بال هواپیما و تازه فهمیدیم که چه بلایی سرش اومده. اون لحظه هواپیمای شماره 1 هم خدا رو شکر رسید. مینیبوس هم حاضر بود و همه کلی خوشحال بودن و کیف میکردن. سوار مینیبوس شدیم و رفتیم دفتر تا گزارش یک پرواز و یک فرود با 2 تا چرخ رو بنویسم. اما حالا میرسیم سراغ معرفی این قهرمان وطن که تا میتونسته برای این آب و خاک جانفشانی کرده. تیمسار یوسف احمد بیگی، متولد 1327 تویسرکان ایشون. اول همافر بودن ولی سال 48 رفتن دنبال خلبانی. آموزش پرواز رو توی آمریکا گذروند. از تی 41 و تی 37 تا تی 38. سال 52 برگشت ایران، آموزش فانتوم دید و از 53 توی پایگاه همدان مستقر شد خلبان و معلم F4 فانتوم. ایشون سرانجام 28 آذر همون سال همراه با خلبان کابین عقب سربان ایوب حسین نژادی برای انهدام بالگردهای جنگی عراق به پرواز در میان، اما از بخت بد هواپیماشون مورد هدف پدافند شدید عراق قرار میگیره و بعد از اجک کردن اسیر میشن و 9 سال و 9 ماه اسارت میکشن. برای وطن جانفشانی میکنن و به قول خودشون سالهایی پر از سختی، دوری از وطن و جنگ در زندانهای بعث عراق. اما من میخوام اینجا از شما بپرسم که آیا این قهرمان وطن رو میشناختید یا از طریق ما با ایشون آشنا شدید؟ من همیشه این سوال رو میپرسم و هر کدوم از دوستان اگر دوست دارن جواب ما رو بدن، اگر هم نه که مشکلی نداره، ولی سوال دیگر رو دلم میخواد همه جواب بدن. اگر شما جای تیمسار بودید میتونستین نزدیک به 10 سال اسارت رو تحمل بکنید با اون همه شکنجه و با اون همه سختی که ایشون کشیدن؟ حتما جواباشو برای من داخل کامنت ها بنویسید چون برای ما خیلی مهمه. اینجا زاغ مدیاست و من جلال هستم.